صبح بر شما بخیر و در ادامه برنامه قرار داریم. خوشبختانه مهماندار هستیم. با آقای خوشحال خان یعقوبی رئیس اتحادیه جوانان پنجشیر با ما هستند و در مورد وضعیت جوانان ولایت پنجشیر صحبت می داشته باشیم. شما هم ما را همراه باشید. سلام، صبحتان بخیر، خوش آمدید. سلام، صبح بخیر. السلام علیکم، صبح شما بخیر، شما همکاران عزیزتان بخیر، همچنان از بیننده های عزیزتان که دارن ما را از پشت پرده های تلویزیونشان تماشا میکنن. ممنون، شما خیلی خوشحال هستم از اینکه شما در کنار خود داریم. آقای یعقوبی، بیشتر صحبت در مورد وضعیت جوانان در ولایت پنجشیر مشنیم از شما. بخیر باشین. ما وضعیت جوانان پنجشیر به دو کاتگوری تقسیم میکنیم. البته یکی جوانانی که داخل پنجشیر، داخل کابل مقیم هستن و هم جوانانی هم که در خود پنجشیر هستن. جوانانی که داخل پنجشیر هستن و اصلا به دو قسمت از مشکلات و مواجه هستن. یک، اولش مشکلات اقتصادی، دومن هم تحصیلی که واقعا تا حال ما در هیچ جای همین تک سراغ نداشتم برنامه باشه که پرسان کنن که وضعیت جوانان پنجشیر از چی قرار است. در قسمت اقتصادیش تا این تقریبا 19 سال میشه دولت هیچ توجهی در قسمت اشتغالزایی یا ایجاد شغل به جوانان پنجشیر اصلا هیچ کار صورت نگرفته و اندکی هم توجه هم نشده. اگر کار هم شد مثلا میتونستن فارم های چیز دامداری در قسمت معادن شرکت ها رو میتونستن داخل پنجشیر یا ایجاد بکنن. از این طریق جوان ها رو میتونستن مشغول کار وظیفه کنن تا یا دوری از مواد مخدر، دوری از گرویدن به گروه های تروریستی مثل داعش و طالب و تحریر و غیره و غیره. دیگه خوشبختانه البته ما در این قسمت هیچ گرایشایی را نداشتیم. اگر بودم بسیار به سطح اندکه. البته ما به حیث نماینده جوانان پنجشیر یک گله داریم یا شکایت میگن که همین حمله که برای تلویزیون برای دانشگاه کابل که شده بود، دیگه خیلی عجولانه ای را تصمیم گرفتن، گفتن که از ولایت پنجشیر بودن این جوان ها. ما این زمانتش هم میکنم بسیار کم از گرایش ها از پنجشیر به داعش و طالب. دیگه نمیفهمی اقدای سیاسی بود یا ضعف استخباراتیشون. دیگه در قسمت تحصیلی پنجشیر دارای افلسواری و مرکزیت خود بازار کس. کی اداره کرده میشه بگوین؟ خود حکومت. حکومت خودش اداره کرده. خب دیگه جوانان آمدن که بیاین دفاعی داشته باشن هیچ. یا هم مفصل در این مورد صحبتهایی داشته باشن؟ اصلا هیچ ادعایی هم نشده بود، پرسان هم کسی نکرد. ما گفتم که این اولین برنامه است، پرسان میکنند که وضعیت جوانان پنجشیر از چه قرار است. یعنی تا اکنون هیچ پرسان نشده؟ هیچ برنامه تاره در هیچ تلویزیونی نبودنه. خب مشکلات زیاد هست. آقای یعقوبی، میخواییم در مورد این که بیشتر شما جوانان را در دو کتگوری تقسیم کردن که یکی در خود مرکز هست و در ولایت هم جوانان که هستن. بیشتر جوانان ولایت پنجشیر از نگاه اقتصادی، از نگاه تحصیلی در خود ولایت پنجشیر شکایت دارن و بیشتر مشکلاتشان در خود مرکز هست؟ بیشترین مشکلات که از داخل خود ولایت پنجشیر هست. براتان میگم پنجشیر افلسوالی داره با مرکزیت خود بازارک. بله. مجمع میشه 8 ولسوالی. تقریبا 183 دره داره. دیگه ما حداقل در 183 دره نه، حداقل در 83 دره ما نهادهای آموزشی خود می داشتیم. در مکمل در سطح خود ولایت پنجشیر هیچ دانشگاهی به سطح لیسانس وجود نداره. اگر از 2 ساله و 14 پاس و غیره و غیره، دیگه به سطح لیسانس و ماستری خواهش اصلا نیست. هیچی از خودش فقر تحصیلی است. یک نوع مشکلات به خود جوان هاست. فکر کنید در افل وصولی اگر مرکز های آموزشی هم است خیلی ضعیف نسبت به دیگه ولایت، خاصتا نسبت به مرکز. دیگه در این قسمت با توجهی که میشد نشدن. مثلا شما برید در افل وصولی داره اصلا نهاد آموزشی وجود نداره. پریان چیزی که جوانش هست، چیزی که نسل جوانش هست، چیزی را به نام نهاد آموزشی و نمیبینن نمیروند. دیگه چی از یک نوع ضربه از به خود نسل جوان ولایت پنجشیر. دیگه این کلانترین مشکلی است که سر روی جوانان ولایت پنجشیر است. مگر در مرکز خوبتر است. در مرکز خوبتر است، یک سلسله دسترسی ها دارن. دسترسی ها دارن، مگر بدبختانه مشکلاتی که در مرکز وجود داره است تحصیل میکنن به یک مشکلات بسیار به سختی ها. مگر وقتی که یا میرن به یک جایی که به وظیفه میرن یا سی وی پیش میکنن، دیگه بعضی گرایش های قومی است، بعضی مشکلات های تعصبی و هر چیزی است، یا قبول نمیشن یا سراسیمه میشن یا فرار میکنن از این ملک یا میرن در دورترین ولایت ها، در اوجه یا کشته میشن یا در خود همی کوچه و بازار کشته میشن.
دیگه یا برنامه یا از طرف یا دوانده میشن. واقعیت است، ولی آخوی یقمی مشنویم بیشتر از شما که وضعیت امنیتی چیگونه است در ولایت پنجشیر و مشکلات جوانان شما یاد باشین. خب نهادهایی که در آنجا فعالیت دارد چقدر به جوانا کار کرده؟ خب کاری که واقعیت اساسی شده داخل خود پنجشیر به خود جوانا اصلا وجود نداره. شده هم بسار اندکه. خب گفتم شما شاید شما در بعض راپورها و اخبارتون شما شما جستجو داشته باشه یا برتون برسه، مگر به اون ساعت اصلا وجود نداره. دیگه خوبی که دارن، میخوام یک چیز در حرفای شما اضافه کنم آقای یعقوبی، که من فکر میکنم 50% کار دولت است، 50% کار خود جوانان است. به چی دلیل؟ حالا اگر زمینه کار دولت فراهم نمیکنم، ولی این ما هستیم که خود ما با پای خود میسیم تا بتونیم که بیشترین کارها را انجام بدیم. شما ادوارشون این کارهای اندک صورت گرفته، پس نهادهایی که فعالیت داره از خود مردم است و برای مردم است. اینا چی کارها را تا اکنون انجام داده که نتوانستن جوانا را درست قناعتشون حاصل کنن و درست پیش برن همون مشکلات که از ابتدا بوده تا حال هم جریان داره؟ نهادهایی که شما یادآوری میکنه قدر نهاد هم که بخواهند در پنجشیر نیست، مثلا اتحاد جوانان پنجشیر است، شورای پنجشیر است، یا دیگه شخصا خودمان نهاد ما به سطح نیست فعلا. یعنی ما حمایت یا سپورت از کدام طرف دولت یا از طرف کدام نهاد یا از طرف کدام رهبر ما نمیشیم. حالا البته کارهایی هم که صورت میگیرد در بخش انگیزه سازی انسجام خود جوانان فعلا شروع شده. دیگه ما در این قسمت برنامه داریم، دیگه پلان داریم که یک دسته جمع دمی تا ماه حمله که تقریبا 3 ماه 4 ماه وقت داریم، همی بزرگای پنجشیر کلانایش رهبرایش ما ببینیم، بریم پیششون، اول از تمام از یا صلاحیت بگیریم، از یا مشوره بگیریم، ببینیم که یا چیت برنامه دارن. در طول 19 سال خود چیز نبود، نه در بخش اشتغال زوی، نه در بخش تحصیلی و تعلیمی. دیگه یارن منسجم بسازیم، ما حداقل در بین جوانا کار کردیم تقریبا این یک سال یک نیم سال میشه. حالا یک کار بنیادی صورت بگیره، کار بنیادی که ما میخواییم شوه. دیگه یک قسمت مردم هم ما دیدیم جوان هم در کلش موافق است، یک دانشگاه داخل خود پنجشیر باید تاسیس شوه که ما بتونیم یک از تراکم نفوذ خود خود کابل هم از مردم پنجشیر که جلو گیریم میشه. دیگه خود مردم هم که در اینجا دسترسی ندارن، خانه ندارن، جایی بود باش ندارن، در خود خود پنجشیر تحصیل کنن. دیگه همی تصمیم ماست، دیگه شروع میکنیم به خیر ببینیم که چی میگن بزرگای ما کلان ما. بسیار خوب. خب آقای یعقوبی، مشکلات زیاد هست، شکایات زیادی وجود داره، ولی تا حالا شما چون در رأس اتحادیه هستین، چقدر با بزرگایی که در پارلمان اونا هستن و نماینده ولایت هستن، چقدر تا حالا ارتباط داشتین، با مشکلات رسیدگی صورت گرفته تا حالا یا خیر؟ یعنی یک مطلع است، میگن پیش از اینکه آدم یک جای پای بانه باید جای پای خود جور کنه. ما مشکل در بین انسجام سازی و در بین خود جوانا داشتیم. ما نیاز داشتیم که مفکوره سازی داخل خود جوانان پنجشیر شوه که یا ببینیم چی مفکوره دارن، چی میخوان، خواست اصلی از یا چی است. ما شاید کسایی که ما را میبینن میشناسنم، ما بیشترین کار در بین خود قشر جوان پنجشیر کردیم، به این نتیجه رسیدیم که ما اولین کار ما ای است که در بخش تحصیلی اقدام کنیم، بعدش ما بریم در بخش اشتغال زایی. دیگه امی هفته یا هفته آینده بخیر وکلای خود پنجشیر میبینیم. درست نگرفتین، هدف ای بود که زمانی که اصرف خود مردم یک نماینده تعیین میشه میره به پارلمان و او شعار شی است که ما تمام کارهایم به جوانا خواد بود و من به خاطر جوانا کار خواد کردم. تمام شعارشان امی است که ما خود ما شنیدیم، نمایندهایی که حالا از هر ولایت است میگه من فقط به قشر جوان کار میکنم و مردم رنجیده و دردیده که حالا است من تمام کار من به آنها خواد بود. پس این نمایندهایی که در پارلمان وجود داره چی کارهایی را تا اکنون انجام داده به شما؟ نماینده که فعلا در پارلمان آمده از پنجشیر زلمه نوری است و دیگه وقت مردم پنجشیر از کار کرده خود زلمه نوری فعلا خوش هستند. دیگه یکی بخواهند کار بنیادی داخل پنجشیر شده نشدن. ما تصمیم همی است که بریم خود از آقای زلمه نوری را ببینیم که ببینیم به ما تا حالا تصمیم تصمیم ما بایی است که در قسمت ایجاد دانشگاه هم رای ما همکاری کنن. انشالله آرزومند سما خوی اخوی کار خیلی خوب را شما آمد نظر دارین که موفقانه انجام بیفه و این بزرگا با شما هم دست شما تا بتانین یک کار بنیادی را داشته باشین. ممنون از شما از یک تشریف آوردین. اگر حرف باشی هست مشنیم. سلامت باشین. زنده و سلامت باشه. حالا هم فن فردا تازه از دنیای تکنولوژی با هم اینجا تماشا میکنیم و دوباره برمیگردیم، با ما باشین.